خوش آمدید. به دنیای سلامتی طبیعی خوش آمدید. امروز با یک نوشیدنی قدرتمند و شفابخش در خدمت شما هستیم. ترکیبی ویژه از زنجبیل، سیر، بادرنگ، خیار و عسل. یک جوس طبیعی برای تقویت بدن، پاکسازی و افزایش انرژی. همراه ما باشید تا راز این نوشیدنی مفید را کشف کنیم. این نوشیدنی فوق‌العاده راز سلامتی است. ترکیب زنجبیل، سیر، بادرنگ و عسل یک معجزه برای بدن است. بله، درست شنیدی. این نوشیدنی سیستم ایمنی را به شدت تقویت می کند. زنجبیل ضد التهابی معروف است. سیر دشمن عفونت‌ها و بادرنگ هم برای آبرسانی عالی است. حالا فکر کن که این 4 ماده به یکدیگر بپیوندند. این ترکیب مملو از آنتی اکسیدان هاست. این یعنی دفاع در برابر بیماری ها و سمزدایی طبیعی بدن. و اما چگونه این معجون را تهیه کنیم؟ فقط به این مواد نیاز داری. 1 تکه زنجبیل، 1 حبه سیر، 1 عدد بادرنگ، 1 قاشق غذاخوری عسل و 1 لیوان آب. حالا برو سراغ نشانه ها. زنجبیل را رنده کن، سیر را خرد کن و بادرنگ را پوست گرفته و خرد کن. بعد همه را در مخلوط کن با آب و عسل بریز. همه چیز را خوب مخلوط کن تا یک نوشیدنی یک دست درست شود. نتیجه یک معجون شگفت‌انگیز خواهد بود که هم خوشمزه است و هم سلامت را به ارمغان می آورد. این ترکیب نه تنها انرژیزاست بلکه باعث بهبود هضم و درمان التهابات می شود. اجازه بده یک واقعیت جالب بهت بگم. افراد زیادی گزارش دادند که با این نوشیدنی احساس شادابی و سرزندگی بیشتری کردند. پس منتظر چی هستی؟ این معجون را امتحان کن و اثرات شگفت‌انگیزش را ببین. اگر این ویدیو برایتان مفید بود و خوشتان آمد، لطفاً ویدیو را لایک کنید و با سابسکرایب کردن چینل از ما حمایت کنید. حمایت شما باعث می شود بتوانیم ویدیوهای بهتر و با کیفیت تر تولید کنیم. سپاس از همراهیتان.